نکردم بی وفایی نکردم بی وفایی زاید جان خواهش کردم با پردای قدس بایی با پردای قدس بایی مرا خوشم نمیده رفیق باشه هر جایی رفیق باشه هر جایی آسری قالم ششته بود مثالی فرشته بود مثالی فرشته بود یک مذهب قطعش کردم قریب زده کشته بود قریب زده کشته بود